باشین. امروز دیگه قد موتورسیکل بازار را یستم. باشین قد از ما قاطی که بوری ما کدام جاهای بازار را کسته مورم برای خرید و شمارم نشان میدم دیگه. این ویدیو اسپیشلی برای دوستای است که مسافر هستن، دور از کویته، دور از پاکستان. اینی جایا را که ما امروز ما مورم اکسپلور مونم نشان میدیم. شما حتما او را این گلیا را میس مونین و این جایا را کسته دمو یادا و خاطرات شما هستین دیگه. اینا لی ما رایی استم بخیر امروز اینی تایم کسته ما دزی کلی استم توخی دزی گلی میخوایم که سفر خرازین شروع کنم طرفی بازار دیگه. اینا شما کمیت کنین که کدام گلی است. خب عزیزان، ما هم بسم الله کده ویدیو خرم زنجی شروع مونی و ای وقت کسته دا بجی روز است ما رئی است طرفی بازار قد موتورسیکل دیگه. یالی هم کسته ما از هزاره قبرستان از سریخاگاه امزی رود ویدیوی خرم شروع کده. سریخاگاه موری یک سوره فاتحه برای زی کل زی امواتا میخوانی و شما هم که ویدیو را توغ منین ویدیو را استاپ کده یک سوره فاتحه بخوانین یا یک صلوات بخوانین انشالله که ثواب داره. خب امروز کسته ما کجا موری اینالی برای شما موگم که علمدار رود را خود تا آخر ما برای شما اکسپلور کده نشان میدیم که بسیار یک دو طرف رود درختای سرسبز رشکش مردم بسیار خوبصورت معلوم میشه دوستای محترم. و رود روی ما که میگنین دکان با بزیاکی دا یا چی منده حتما کمنت کنید. خب این حالی هم کسته موری طرف هزاره قبرستان و ای وقت بین لیریاستی که نل درو برشته موری و امروز کسته علمدار رود را توغ رود میزان چوک پوست گلی یا سبزی گلی امی چند جایای مشهور را کسته ما برای شما امروز کوشش مونم اکسپلور کده نشان بدیم. و او دوستایی که تبالی ویدیو را لایک نکده لطفا ویدیو را لایک کنین و کامنت بگذارید که برای ویدیوی بعدی از کجا برایش ویدیو تیار کنم حتما کامنت کنین که زیاد چمونه را. و اگر چینل سابسکرایب نکردین حتما چینل سابسکرایب کن و بیل آیکن شبیل آل بلین و ویدیو ها را همراه دوستا و رفیقای هم ضرور شیر کنین دیگه. پس امروز میخوایم بسیار یک کلاسیک ویدیو، یک بهترین ویدیو برای شما تیار کنم و این وقت است ما پیش یعنی چپ طرف قبر یوسفی است، شهید علی یوسفی دیگه. بس تا حال اگر سوره فاتحه نخواندین ویدیو رو استاپ کده یک سوره فاتحه بخوانین. و این رودی بین سریخاگاه است یا هزاره قبرستان است بسیار خوبصورت معلوم میشه دوستا. دو طرف رود درختای همیتر سرسبز ماشاءالله چقدر یک مقبول معلوم میشه. پس زیاد وقت شمار نمیگیرم بریم طرفی ویدیو دوستا. خاندید و نشنیدیم. جمعیت کبابیات Alamdar Road या Hazara ये तरफ डाटे खरो वाला दो की दी हाँ हाँ ये रहा उसके
پان آباد. Katama. Katama خدمت देखी बाद मिलेगा खबर ना दिखा रहा दिखा तो रास्ता उसमें ریکارد میکردی برای از نرایی میکردی ما در این ویدیو از شروعش میشت بیم از این باچ دیگه نمی تا این روشن چانس بیدی از این باچ تو کی گوله اسکرین سیور داره نه یعنی اسکرین جبان میشه ریکارد مونه چارج ختم نشه جلدی بخدا ما اشیار است یکی است نه که میگوره دون رضایی آقای رضایی تو دون شکر سالایی انزیم روز بعد دیگه تو نمایی خب خب سالای دوست این کاش نمونه سالای سلام علیکم دست بخیر اول سودا باید تو سودا باید چای اسمعي ازو سرمایه چای مای خوب خرطم لك ازو لبا
خب عزیزان، تا حالی که ویدیو را تا کردین، امید منم که ویدیو خوشمنده باشد و یالی که شما میگردین مود سر توغی رود پیش برکت مدیکل از اینجی نسوار گرفتم برای دکان و یالی که است طرف میزان چوک و پوست گلی موری. امید منم که تا حالی ویدیو را شما لایک کرده باشین، کامنت کرده باشین برای ویدیو بعدی. و اگر چینل سابسکرایب نکردین لطفا امیال چینل سابسکرایب کن و بیل آیکانش بله آل بلین تا که از بهترین ویدیوهای از ما شما اول با خبر شنید دیگه. پس وقت شما رو نمیگرم و این وقت که شما در اتاق مونید موسر میزان چوک است، اینالی رئیس طرفی پوست گلی یا چمڑا گلی و یا سبزی گلی دیگه. پس قد از مقاطی باشین تا آخر ویدیو را. پس ما امین قنجی شما خداحافظی منم تا دیگه ویدیو بلو که دوستا خیال خو بیلین، خیالی صحت خو را بیلین، خیالی دوستا و فامیلای خو را بیلین، رفیقای خو را بیلین دیگه. تا دیگه ویدیو بلو که دوستا خدا یار و نگهدار.